جلسه خاصه دم شریعت مداری شروع کنه. جلسه چهارم مصاحبه با جناب آقای دکتر نهاوندی در دور دوم پاریس 11 آوریل 1986. جناب آقای دکتر، همونطور که اشاره فرمودید اسلام کنم در مورد مذاکراتتون با شریعت مداری، مرحوم شریعت مداری که فوت کرده و گمان میکنم که صحبت افرادشان ماجرای بسیار طولانی است و به نظر بنده بسیار جالب و در این مورد به خصوص جزئیاتی رو من اطلاع دارم که حالا هم که خدا رحمت کنه اون مرد نازنین رو فوت کرده، با آسودگی خیال بیشتری می شود گفت، به خاطر اینکه در ایران دیگه خطری متوجه حیات او نیست. بنده اصولا روابط آخوندیم خیلی خیلی کم بود و کم هست، اونم به خاطر تربیت خانوادگی که از پدرم داشتم، که اصولا خیلی آدمی است که به قول بود که به قول فرانسوی ها آنتی کلریکال بود، ولی به هر حال اصولا هم خیلی سلیقه آخوندی بنده ندارم، گرچه گاهی خلافش رو به طور علنی میگم ولی سلیقه آخوندی ندارم. با تمام این مقدمات در اوایل سال 1357 بود، احتمالاً در فروردین، در مذاکراتی با اعلیحضرت من به ایشون عرض کردم که یکی از دوستان من دکتر مصفا رئیس مدرسه عالی قم هست و به مناسبت اینکه پدرش هم رئیس فرهنگ قم بوده و خودش هم در قم تحصیل کرده، با روحانیون خیلی حشر و نشر داره و اطلاعاتی از اونها میگیره و بعضی از مطالبی که گفته بود دکتر مصفا در قم شنیده بود برای اعلیحضرت نقل کردم و در ضمن گفتم که مثلا من مطهری رو میشناسم، مطهری همکار من با اون خیلی بنده همیشه حسن رابطه داشتم، اون مرد خیلی خوبی هم بود، برخلاف اون چیزی که اکنون دربارش میگم، مرد خیلی خوبی بود مطهری. شاه برگشت گفت که ما از طریق بهبهانیان یه تماسهایی با این شریعت مداری، البته با لحن کمی هم تحقیرآمیز، داریم و این مردی که چی میگه پیرمرد و فلان اینا، و این بهبهانیان هم که میترسه خودش آخوند مسلک، چطور شما های فرنگی مآب باشه جوری تماس بگیریم. بنده فرنگی مآب هم در ضمن اعلیحضرت که مطلقی به بنده هم گفتن، در این میانو گفتم بسیار خب من سعی میکنم ببینم چیش، و با دکتر مصفا صحبت کردم، دکتر مصفا هم برای این کارها خیلی مناسبه و خلاصه چند روز دیگه دکتر مصفا آمد گفتش که آقای شریعت مداری خیلی از تو تعریف کردند و گفتن خیلی خوب فلانی رو میشناسم و آدم خیلی خوبیه و خانواده خانمش رو میشناسم و خلاصه مقداری از این قبیل تعارفات راست یا دروغ، و به شرطی که این جایی منتشر نشه و او قول بده که هرچی من میگم به شاه بگه و پیغامای شاه هم درست برای من بیاره، البته اعلیحضرت با کمال میل و یک وقتی بعد از شام موقعی که شهر دیگه خاموش است و تعطیل بیادشون. بنده یک شبی رفت، یک بعد از ظهری رفتم به مدرسه عالی قضایی قم و شام رو در منزل دکتر در دفتر دکتر مصفا خوردیم و شبانگاه با یک افسر گارد قابل اعتماد که راه هم شناسایی کرده بود رفتیم به منزل داماد آقای شریعت مداری، منزل مهندس عباسی، و شریعت مداری اونجا آمد به خونش، متصل به اون خونه بود، آمد اونجا. خلاصه این نخستین ملاقات بنده بود، سه ملاقات چند ساعتی هر کدوم با شریعت مداری و مقدار زیادی هم مبادله واسطه به وسیله بنده بین اعلیحضرت و ایشون. وقتی هم که وارد اتاق شریعت مداری شد و باز هم با بنده بسیار تعارف کرد، برگشت آقای شریعت مداری من گفتش که من
میدونم که معلوم بود که شهرت فرنگی معاوی بنده تنها در دربار نبود، در قوم هم بود. گفت من میدونم شما عادت به نشستن روی زمین ندارید و بنابراین اینجا چون مبل راحتی هست اینجا از شما پذیرایی کردم، و یعنی فکر نکنید که نخواستن شما منزل من بیایید. حالا یا به خاطر این بود که نمیخواست من رو در منزلش بپذیره، فکر کنید به من بر میخوره، یا اینکه واقعا در ذهن میخواست اشارهی به فرنگی، به اصطلاح فرنگی معاوی بنده هم ایشون هم به نحو دیگری بکنه. ملاقات های بنده با آقای شریعت مداری 3 جلسه بود، به اضافه چند جلسه ای که دامادش و پسرش و یک بار یک شیخی که بنده الان اسمش فراموش کردم از طرف ایشون آمد به پهلوی همیشه منزل دکتر مصطفی در تهران، و یک بار هم مصطفی و بنده دیگه در بحبوحه انقلاب یعنی در آخرای کار رفتیم به منزل پسرش در یکی از کوچه های یکی از پسرهاش، دو پسر بنده تا جایی که اطلاع دارم داشت یا داره، در یکی از کوچه های فرعی خیابان امیریه در تهران. اولا بنده از شریعت مداری، حالا قبل از اینکه به جزئیات مطالب برسم، از شریعت مداری احساس که دارم آدمی بسیار باهوش، بسیار مهربان، با چشمان خیلی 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 زیرک و خیلی آرام، و برخلاف چون در اون یک سال انقلاب بنده روحانی زیاد دیدم متاسفانه یا خوشبختانه، برخلاف بسیاری از روحانیون متعارف خیلی مطلع، که حالا بعضی از نکاتش که مطالب پیغام هایی رو که بنده از قول ایشون خواهم گفت که البته کمی مخلوط 2 جلسه اول هست توجه خواهید کرد، تشکیلاتی که داشت تشکیلات بسیار خوبی بود. مثلا بنده متوجه شدم که روزنامه های خارجی رو برای ایشون خلاصه میکنن، برای اینکه به روزنامه های فرانسوی انگلیسی اینا گاهی اشاره میکرد که فلان مقاله رو نوشتن، خودش رادیو گوش میکرد و این برتری ها رو به روحانیون متعارف ما که معمولا از همه جای دنیا بی اطلاع هستند، حتی روحانیون خیلی باسوادی مثل آقای شیخ جواد مصلح مثلا که رشته خودش رو خیلی خوب بلده ولی میدونست، فکر کنم زنده باشه مصلح، به هر حال آشق جواد مصطفی و در فلسفه قدیم استاد بود ولی از خارج از فلسفه قدیم هیچ چیز نمیدونست، شریعت نداره این حالت نداشت. اولین مطلبی که ایشون با من مطرح کرد، برای این خلاصه بکنیم، شرح مذاکرات که اصلا فراموش کردم، گله های زیادی از اعلی حضرت بود که ایران 2 ستون داره، یکی دین است و یکی سلطنت، و اگر این 2 ستون از هم دیگه با هم دیگه در یک جهت نباشند این مملکت روی پای خودش نخواهد ایستاد، و اعلی حضرت از روحانیت جدا شده، ما جز خیر ایشون چیزی نمیخواییم، ما میخواییم ایشون قدرت داشته باشه برای اینکه خودمون بتونیم در سایه قدرت ایشون موقعیت خودمون حفظ کنیم. حرف کلاسیک 1000 ساله و اعلی حضرت هم بدون ما نمیتوانند سلطنت راحتی داشته باشند، ما دوتا به هم دیگه واقعا درست هم هستیم، و چرا ایشون از ما در این سالها دوری کردن در حالی که تا موقعی که مرحوم بروجردی زنده بود خب روابط فیما بین خوب بود، چرا توهین میکنن گاهی به روحانیت، چرا اطرافیانشون کارهای نامربوط میکنن. و بعد هم شروع به گفتم که خلو من، و بعد هم کسانی هم رابطهشون دیگه با من قطع شده، بهبهانیان 2 بار فرستادن پهلوی من، و بهبهانیان من میدونم که جرأت نداره حرفی بهشون بزنه، مسائل سیاسی سرش نمیشه، و بعد ایشون توقع داره که مثلا معاون سازمان امنیت قم بیاد پهلوی داماد من یا بیاد پهلوی خود من با من مذاکره بکنه و خودشو نماینده ایشون جا بزنه، من در حدی نیستم که سرگرد یا یک سروان بیاد با من صحبت بکنه، مقداری از این قبیل گله ها. من بهشون گفتم که اجازه بدید اینا رو یادداشت کنم، گفت خواهش میکنم، و گفتم که من تنها کاری که میکنم این است که به شما قول میدم که اون چیزی که گفتید، حالا یک بار یک انسیدانی هم در این واقعی هم در این مورد اتفاق افتاد، یک بار به ایشون منتقل بکنم بدون هیچ کم و کاستی. گفت که عصبانی نمیشم، گفتم نه فکر نمی کنم، به هر حال اگر عصبانی میشدم به بنده نمیگفتن بیام، و خودم من با اجازه ایشون، نگفتم ایشون گفته، من با اجازه ایشون و با اطلاع ایشون آمدم بلی شما. مقدار زیادی شریعت مداری در مسائل مختلف اظهار گله و شکایت و نارضایتی از وضع
مملکت، که 3-4 تا مطلبش نسبتا جالب بود که بنده به صورت انکدوت میگم، ولی انکدوت های مهم. یکی از مطالبی که ایشون خیلی به تفصیل دربارش صحبت کرد راجع به فساد بود، فساد دستگاه حکومت، دزدی هایی که میشه، و یک موردش با اغلبش با ذکر نام و غیره بود، و یک موردش با ذکر نام و جزئیات مطالبی مربوط به شاهدخت اشرف که پرونده بسیار غیر قابل دفاعی رو که شاهدخت اشرف علی قول ایشون که البته در تهران هم کلیات شهرت داشت ولی جزئیاتش رو اون با مدرک در اختیار داشت که معلوم بود بهش رسوندن، راجب فعل و انفعالاتی که با علی رضایی کرده بودن و در حوزه گویا 600-700 میلیون در این میان بر روی هم بر سر جامعه کلاه رفته بود، دولت و جامعه، مدارک خیلی قاطعی شریعت مداری داشت، گفتش که من میدونم که این خواهر توأم ایشونه و شما هم جرأت نخواهید کرد که این مطالب رو بگید. من این مطالب راجب شاهدخت اشرف رو خیلی به تفصیل راجب زندگیش و راجب دزدی‌هاش و غیره و غیره گفت، اینا رو همه رو اگر جرأت ندارید به شاه بگید من روی نوار همینجا ضبط میکنم، فقط باید به من قول بدید که بشینید اونجا نوار شاه گوش کنید. گفتم نه من میگم، جنبه خشونت بیانات رو چیز میکنم ولی مطالب رو میگم. یک. دو، در جلسه دیگری مطلب جشن هنر مطرح شد ولی دیگه این ما شهریور بود، بار سوم بود. شریعت مداری به بنده گفتش که به اولیا حضرت بگویید که اشتباه میکنن که ایشون جشن هنر رو لغو کردن. لغو جشن هنر دلیل بر ضعف برنامه های اون قسمتی از برنامه های جشن هنر که صور قبیح و همچین کلماتی از این قبیح با این بنده اصطلاحات به اصطلاح خودم حرفا رو میزنم چیزهای قبیح داشت اونها رو حذف بکنن، ولی خب یک ساز آواز ایرانی خیلی محترمی بگذارن یا یک نمایشی بگذارن و وزیر فرهنگ و هنر بره اونجا رو افتتاح بکنه، به این ترتیب هم حیثیت دولت حفظ میشه و حیثیت دربار و هم کاری که خلاف اصول باشه انجام نمیشه، ولی تعطیل جشن هنر نشانه ضعف و الان مملکت نباید از خودش ضعف نشون بده. جالبه که بنده اینو به شهبانو منتقل کردم ولی ایشون تصمیم گرفت، اول مصر بود به اینکه این جشن بشود، بعد تصمیم گرفت که نشود، هر دو بدون منطق یا لااقل با منطقی که بنده متوجهش نمی‌شدم، در حالی که اون موقعش حرف شریعت مداری به عنوان حرف خیلی مهم تلقی شد. یک مطلب دیگری هم که خیلی زیاد آقای شریعت مداری نسبت بهش مصر بود، مسئله نقش بهائی‌ها بود در دستگاه ایران و گفتش که ما تمام بهائی‌های رو آدرس من محلی رو داد در خیابان مجده شمیران، گفت در اینجا روحانیت یک مؤسسه درست کرده و ما در اونجا اسامی همه بهائی ایران رو که در مشاغل مهم هستن جمع میکنیم و که بعدم از اون انستیتو استفاده کردن، و گفتش که من البته در این مقامی که دارم با شما صحبت میکنم نمیگم بهائی ها رو باید ادارات بیرون کرد، بهائی ها رو باید کشت، ولی یک کمی هم دیگه دارن در این کار زیاده روی میکنن، مثلا به اعلیحضرت همایونی از قول من سلام برسونید، سلام برسونید و بگویید که شنیدم دکتر عیادی دکتر خوبی است، شاید هم حق دارن ایشون، شاید هم اگر من مریض بشم دکتر عیادی رو صدا میکنم که خود من رو معالجه بکنه، ولی آیا هیچ لزومی داره که حتما دکتر عیادی که طبیب ایشون هست، ایشون اعتقاد دارن به عیادی، عیادی نیت دارن، چرا به مرقد حضرت رضا میره؟ اگر به مرقد حضرت رضا میره، اون در بار اولی بود که بنده فهمیدم شریعت مداری بودم، ما تازه از مشهد برگشت بودیم، علازت برای تعطیلات عید رفته بودم، مثلا 20 روز بعدش بود، اگر به مرقد حضرت رضا میره چرا اصرار داره که پشت علازت بیسته و چرا اصرار داره که دعا بکنه و ملوث بکنه؟ و اقلا در عکس های مذهبی واین است یک مدتی بگن عکسش نگیرن، عکس دکتر عیادی رو ما حرفی نداریم بهش اعتماد دارن، ولی دیگه عکسش ندارن، مردم ناراحت میشن و غیر و غیر. این طرز روحیه این مرد بود. عرض کنم به حضورتون که این یک مطلب، دو مطلب بود.
یکی هم که خیلی ایشون گله داشت در یک ملاقات دوم یا سوم از اون حمله‌ای که به منزلش شده بود که او خیال میکرد که خسروداد این حمله رو کرده، ولی بعد برش متوجه شد که خسروداد نبوده، اینو خیلی شاه هم از دلش در آورد. یک بار دیگر هم بنده در دفتر مخصوص بودم، مثلا شاید در ماه تیر یا مرداد بود و آقای مهندس عباسی دامادش به من تلفن کرد، گفتش که سلام علیکم فلان، آقا یه پیغامی دادن حضورتون که من عیناً نوشتم و میخونم، بفرمایید. به دخترعموی عزیز من بفرمایید که اگر میخوان در مجالسی برخصن برخصن، ولی چرا با لباس لخت میرخصن و اگر لااقل ممنوع کنن که عکاس ها عکسشون نگیرن در مجلات خارجی نهندازن. از امریکا برای من مجلاتی آمده است که عکس ایشان رو لخت با لباس مقصود دکولته با لباس دکولته داشتن و این افکار عمومی رو منقلب میکنه، این عکس ها رو چاپ کردن و در قم پخش کردن و فلان و بسار و اینا، این خوب نیست. دخترم اون مقصود شهبان بود. خلاصه فشار شریعت مداری به هر حال روحیه رو شما کاملا میتونید حدس بزنید با این سه چهار تا انکدوت. فشار شریعت مداری بر این بود که شاه رو وادار بکنه به این که یک اصلاحاتی بکنه و یکی از پیغام هایی که بهشون داد در ماه تیر و مرداد، متاسفانه مسئولیت او در الان خواهید دید در این مطلب زیاده، اصرار میکرد به این که حکومت آموزگار رو شاه عوض بکنه. علازت باری گفت خب از این پیرمرد بپرسید که اون چی میگه. بهشا شاهی خود تخفیف داده بود. به شریعت مداری گفتم که سوال فرمودن که خب نظر آقا چیه. شریعت مداری به خنده گفت که به من گفت که من میدونم شما میخوایی نخست وزیر بشین، ولی شما هنوز برای نخست وزیری جوانید. به اعلیحضرت بگویید که نظر من در درجه اول به دکتر امینی است و فکر میکنم که اگر امینی نخست وزیر بشه شما هم برید تو کابینش بد نباشه. دوم اینجا بود که عرض کردم اشتباه کرد، دوم به شریف امامی است. خب سوم هم خودش اسم خودتونی بگید. بنده پیغام رو بردم اسم خودم اصلا نبردم، در اینکه میدونستم این جریانم براتون تعریف کرد، ولی بنابراین یک مقداری با کمال تأسف شریعت مداری در آمدن شریف امامی شاید به این ترتیب مؤثر بوده باشه. به هر حال این پیغام ها رو شریعت مداری به اعلیحضرت میداد، اطلاعاتش خیلی خوب بود از اوضاع داخلی ایران، دلش میخواست که شاه قدرتمند بمانه و بمانه. در ملاقات دوم یا سوم بود که ایشون به من گفت، ملاقات سوم بود، به من گفتش که قدرت خمینی در ایران داره زیاد میشه. درست قبل از جریانات عید فطر بود. قدرت خمینی داره در ایران زیاد میشه. ما خودمون هم سابق به این یک محبتی داشتیم، حالا هم مجبوریم تظاهر بکنیم که داریم، ولی این آدم آدم خطرناکیست، آدم بدتینتیست، آدم کینتوزیست و اگر این در ایران قدرتی به دست بیاره خونریزی زیادی خواهد کرد. به اعلیحضرت بگید که جلوش از حالا بگیرن و دستور بدن که اطرافیان اینو، آخوندهایی که برای این کار میکنند، جلوشون گرفته بشه و نذارن که اینها چیز بکنن، نفوذ پیدا بکنن. اینها آخوندهایی که طرفدار منن میگیرن. بعد اسم دکتر مکارم شیرازی را آورد، گفت که مکارم شیرازی با خمینی نزدیک نیست، با من نزدیکه. این رو برداشتن تبعید کردن. بعد من گفتم از تبعید آزادش کردن، یعنی به اعلیحضرت گفتم، اعلیحضرت دستور داد که از تبعید. ولی اسم یک عده از آخوندها رو به من داد، گفت اینها همه با خمینی الان کار میکنن و دارن شبکه بندی برای اون میکنن، اینها رو جلوش بگیرن، نه آخوندهایی رو که آخوندهای متعارف هستن و آخوندهای هستن که زحمتی نخواهند داشت. که بنده اینو گفتم، البته نمیدونم چه شد. از این قبیل مطالب ایشون گفت تا اینکه ملاقاتایی در همین جریان ها بین ما میشد تا اوائل حکومت اظهاری، یعنی اون موقعی که دیگه ایران لب پرتگاه بود.
که باز هم دکتر مصفا گفت که دو نفر از منزل از اونجا میان و میخوان شما رو ببینن. شام رفتیم به منزل مصفا، برق هم نبود، اعتصاب بود، بنابراین پخش در روز اول حکومت عفاری گذاشته بود. مهندس عباسی به پسر یکی از پسرهای شریعت نداشت، نشستیم و شام میخوردیم و گفتن که آقا خواهش کردن که تمام این مطالب رو بنویسید و به عرض اعلیحضرت برسونید. وضع مملکت بسیار پریشانه و اعلیحضرت زندانی ها رو بی خود آزاد میکنن، تسلیم در مقابل شورشی ها بی خود میشن. الان وقتی این است که همه رو توقف کنن و یک کودتای نظامی بکنن و به اعلیحضرت هم از طرف من بگید اگر هم مصلحت هست خود من رو هم توقف کنن و یک تانک بذارن جلوی خونه هر کدوم از این آخوندهای متنفذ قوم، برای اینکه این مملکت داره از دست میره و وقتی وقت نطق و صحبت و دموکراسی نیست، وقت ارتش و قدرت نماییست. این نکته برم برای بنده مهم بود و همین رو مطالبی که راجب خمینی چون بود. بنده البته این مسئله رو شاه گفتم، ولی اون موقعی بود که نهیشون قدرتی داشت و نه این آخرین پیغام شریعت مداری برای شاه از طریق بنده و نه اینکه لبخندی زدن و چیز نکردن. اما این داستان، دو داستان دیگر هم از شریعت مداری تعریف بکنم براتون. داستان اول این بود که محراب راجع مطالب مربوط به شاه دخت اشرف. بنده رفتم پلی شاه و گفتم قربون خیلی معذرت میخوام، این مطالب همه رو بازگو کردم. گفتم ایشون مطالبی هم در مورد بالاست اشرف گفتن که گفتن ضبط میکنم همده چون پیغامبر اعلیحضرت بودم میبایستی که اولا ضبط نمیخواستم بکنم، بعدم خب بکید با احتیاطات لازم، ولی همه مطالب رو بنده به ایشون گفتم، من جمله راجع به پرونده علی رضایی که گفتم که ایشون کاغذهایی داشت که رد و بدل شده و اینا هم فوتوکپیاش دست این مرده. اعلیحضرت خیلی ناراحت شد، مدتی به من نگاه کرد و گفت که شما این مطالب رو باور میکنید؟ گفتم که من فکر کردم اگر بگم باور میکنم که اهانت به خواهر دوقلوست، اگر بگم باور نمیکنم اعلیحضرت که میدونن این مطالب راسته خیال میکنن من خرم. ناچار گفتم واقعا در نخه نچه ارز کنم نمیشد، گفت بدتر بود. گفتم که قربان بنده فقط وظیفه‌م این بود که این مطالب رو به عرض مبارکتون برسونم، وظیفه دیگری به اول نفرموده بودید. علازاد این لبخندی زدن و یعنی خر خودتی، یعنی فهمیدم چی میگی. یکی این مطلب بود خیلی واقعا به زمان بدی بنده گذارده، یک آن ثانیه نه یک لحظه خیلی بدی رو گذارده، چه جوابی انسان بده که نه خوب باشه نه بد. یک بارم راجع به بهار اصلا مطلب دیگری هم که بود، یک بار راجع به عیادی که بنده بایشون صحبت کردن گفتن خیلی خوب به عیادی میگیم بره اون بدتر بایستی، ولی عیادی لامذهبه، بهایی بودنش مزخرف میگه، با عیادی به هیچ چی عقیده نداره. گفتن قربان ماکیاول گفته است که اون چیزی که مردم خیال دیگران خیال میکنن مهمه، نه اون چیزی که افراد خودشون فکر میکنن که هستن، اون چیزی مهمه که دیگران درباره افراد خیال میکنن. به واقع این مطلب خیلی مهم نیست که همیشه دیگران به شما چی میگن. بله در کسی کار اجتماعی میکنه نظر دیگران البته اون دیگه از اون موقع یواش یواش شاید دیگه عیادی رو دور کردن از خودشون. پروفسور صفویان که قبلا هم مریض ایشون طبیب ایشون به طور محرمانه بود، به خاطر اینکه از طرف میلیز و ژان برنر او رو معاینه میکرد، ولی به هر تقدیر یه رسما هم عیادی رو گذاشتند کنار. جریان تمام شد و انقلاب شد.
دو روز یا سه روز از سقوط حکومت گذشته بود، بنده منزل یکی از دوستان بودم، دکتر مغازه‌ای، ابوالقاسم مغازه‌ای که دوست زمان جوانی بنده بود و خدا سلامتش نگه داره الان ایرانه ولی برام دوست من است و طبیب شریعت مداری بود. شریعت مداری هم میدونست که ما با هم دوست هستیم. به وسیله شریعت دکتر مغازی هم پیغام داد که اگر فلانی در خطره بیاد در منزل من در قم مهمان من باشه تا من ازش رفع خطر بکنم. و عجب کار عاقلانه‌ای بنده کردن که نرفتن، برای اینکه رفتن همان و خود ایشان هم در خطر بود، ولی از قدرت خود در مورد قدرت خودش توهماتی هنوز داری. قرار زمین که این جست محبت‌آمیز رو بنده